از امو خاطر است نماز صبح چرا بی اعتنایی بکنیم؟ چرا ما بیدار نشویم؟ در امور دنیای خود کدام روز غفلت کردیم؟ اگر بر ما تکت کنده شوه و بدانیم که در فلان ساعت طیاره پرواز میکنه، نیم ساعت پسانتر چی نتیجه داشته می باشه اگر ما برسیم که طیاره پرواز کرده باشه، تکت هم گرفته ای، پولم تسلیم کرده ای، در یک جای خیلی مهمم می روی اما طیاره از تو پرواز بکنه، چقدر افسوس و حسرت میکنی؟ گاهی هم در اینجا غفلت نمیکنی، بلکه ساعت هم معین میکنی، تلفنیت هم برابر میکنی، با زن و فرزند خدا میگی که در این ساعت اگر ما بیدار نشدم تو مرا بیدار کو. چطور شده میتونه یک بنده مؤمن همچون نماز ترک بکنه؟ کدام نمازه که پیغمبر علیه السلام در حدیث ابی هریره رضی الله عنه فرمود من غدا الی المسجد او راحه، محضی که تو قدم میگذاری، در حدیث دیگه میگه کسی که در خانه خود وضو کنه بعد از او روان شود طرف مسجد، در هر قدمی از الله تبارک و تعالی یک نیکی نوشته میکنه، یک بدی را دور میکنه، یک درجه از را بالا میکنه. و تا وقتی که در مسجد داخل شوه نماز بخونه انتظار نماز داشته باشه، این مثل که در نماز است، رحمت الله از این منقطع نمیشه. در این حدیث برای ما گفت که الله برش اعد الله له نزلا، برای از این جای میمانی را الله مهیا کرده. برای یک واده یک مسلمان ما و شما را میمان میکنه، هر لحظه در تلاش عزیزیم که از یاد ما نروه، فراموش نکنیم و در فلان ساعت میمانی فلانیستیم بعد خدا برسانیم. آیا با میمانی الله متعال انسان خدا آماده نکنه؟ که الله متعال برای تو جای برای مهمانی تیار میکنه، تو نمیری؟ ای غافل، تا که ای خواب آلودگی باشه؟ اگر تو در این فکر هستی که من سوار روز پیر میشم باز صف مسجد میگیرم، مرگ تو را آگاه نکرده. ولا اینطور انسان های هستند که امیدای طولانی دارن، قصرها را ساختن، زمین ها را خریدن، اما در یکیشام نرسیدن. مرگ تو دامنش گرفته که آگاه هم نکرده که تو در این لحظه میموری، موقع توبه برش می اثر نشده. پس ای برادر مسلمانم، چرا ما غفلت میکنیم؟ چرا نمازای صبح مسجدها خالی است؟ یک مسئول یهودی اعلان میکنه برای مجمعه از یهود، گفت او مردم، شما تا وقتی سری مسلمان ها غالب شده نمیتونه، تا وقتی که در نماز صبح مسلمان ها مثل نماز جمعه واره مردم موجود باشه، تا او وقت شما غلبه کرده نمیتونه و گاهی هم تسلط شما سری مسلمان ها ثابت نمیشه. خود زمانی که مسجدای مسلمان ها را در نماز صبح دیده که پر نبود، باز اونجا میدانه که شما غالب میشه. امروز مساجد ما مکمل همینطور خالی است. وقتی از نفوسش سوال میکنی که چقدر نفوس است؟ 5000 خانه، 6000 خانه. مساجد کابل حالی از 5000 خانه کم نیست. همین قدر نفوس. در یک خانه 5 خانه زندگی میکنه، در 5 خانه 20 نفر نفوسی نمازخوان وجود داره، اما در مسجد 4 دانه ریش سفید خطیب الامام و مؤذن، دیگه کسی وجود نداره. کدام طرف میریم؟ شما را به الله قسم اگر یک آدم مالدار اعلان بکنه که اینی تکت بگیری ولی دینمی ساعت خود برسانه که 1 کیلو گوشت براتان داده میشه یا 1 پیپ روغن یا 1 بوجی برنج، کمتر از او باشه، شما را به الله قسم امی ساعت فراموش میکنه؟ کلا قطعا نه. اما پیش موت مسلمان نماز الله اهمیت نداره، عبادت الله اهمیت نداره، آخرت اهمیت نداره. موت تعالی را خشیت و ترس الله در قلب ما ننشسته. جهنم مصور نشده در ذهن ما که آتش جهنم چطور است. تو را به الله قسم اگر صبح دمی عین شیرین خواب باشه و زنت ناگهان صدا کنه که الا آتش رسید، الا آتش میسوزانته، خواب میکنی ملاق میزنی یا امی اوچتی که در جست میزنی میدوی که من آتش نگیره؟ راستی تا نبگوی. به الله قسم اگر یک فردم همینطور قرا ملاق بزنه که بان آتش سرم بیا،
محض زن ما خبر بده بر ما، همسر ما یا اولاد ما خبر بده که الا آتش تو را گرفت، به می دقیقه لحظه از خواب اوچت کده خیز میزنیم که آتش نسوزانه. کدام آتش؟ کدام آتش که یک جزی 70 جزی آتش جهنم است. آتش دنیا 70 جز از آتش جهنم است. از این آتش تو فرار میکنی و میترسی، از او آتشی که 70 جز یعنی 70 چند از این آتش کده سخت است، از او آتش چرا خود نگاه نمیکنی؟ چرا خیز نمیزنی؟ زمانی که ندای ملکوتی حی علی الصلاة و حی علی الفلاح به گوشت میرسه و این برات میرسه که اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، مؤمن کجاستی؟ چه قسم مؤمن هستی؟ با این کلمات تو چطور عقیده داشتی؟ پیغمبری تو خو گفت اسقل الصلاة علی المنافقین، سخترین نماز، گرانترین نماز بالای منافقین صلاة العشاء و صلاة الفجر، نماز خفتن و نماز صبح است. به الله قسم پیغمبر زمانی که شکش پیدا میشد در مورد یک شخص در نماز صبح تلاش و جستجوی از او میکرد که فلانی وجود داره یا نه، در حدیث همینطور میاد که فلان موجود است یا نه. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما میفرمه به الله قسم زمانی که یک نفر 2 مورد 3 مورد در نماز صبح حاضر نمیشد ما شک نفاق سری و آدم میکردیم که منافق است. امروز تو مسلمان چرا اینطور خواب میکنی؟ سالا سر تیر میشه. چرا مسجد الله را فراموش کردی؟ داد میزنی من پیغمبر دوست دارم، ما به الله دوستی دارم، من فرمان الله را قبول کردم. کجاست؟